كذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحیم. الله متعال در این آیت این را بیان میکنه، میگه قسمی که ما قبله شما را حکم میکنیم که دور بتین، به خاطر که کعبه بهترین بود دیگه در قبله ها. در مساجد اولین مسجد کعبه است و ثوابشان بالاست. قسمی که این نعمت تحویل قبله را بر شما دادیم، همین قسم ما شما را گردانیدیم و کذالک همین قسم گردانیدیم شما را امتا وسطا، یعنی مثل که هدایتتان کردیم به اسلام، بهترین قبله شما را حکم کردیم دور بتین روی تانه. جعلناکم گردانیدیم شما را امتا وسطا، یک امت بهتر، امت افضل، امت خیر و عادل. لتکونوا شهداء علی الناس، تا که شما مؤمنین شهدا گواهان باشین علی الناس، به بالای مردم. این در روز قیامت گواهی بتین، یا یک بیان کننده باشین. شهدا دو معنی، یک بیان کننده باشین علی الناس، به بالای مردم حق بگوین. و یکون الرسول علیکم شهیدا، و شود پیامبر به بالای شما گواه در روز قیامت و شهیدی میته، و یا که بیان کننده حق باشه در دنیا. و ما جعلنا القبلة التي كنت عليها، نگردانیدیم ما قبله را که تو بودی به او نماز میخواندی، یعنی بیت المقدس، نگردانیدیمش به طرف بیت الله کعبه، الا لنعلم، مگری که معلوم بکنیم، آشکارا بکنیم. نعلم یعنی ظاهر بکنیم. من یتبع الرسول، کسایی را که تابعداری میکنن پیامبر را. میخوایم الله میگه که کی تابعداری پیامبر را میکنه، کی نمیکنه. ممن ینقلب علی عقبیه، از او کسایی که میگردن علی عقبیه، با پاشنای پای خدا، یعنی مرتد میشن، حکم پیامبر قبول نمیکنن. خطرناک، الله امتحان میکنه. همیال ببینیم بسیاری کسا میگن من یه حدیث قبول ندارم. و این کانت لکبیرة الا علی الذین هدی الله، اگر که هست امی تحویل قبله گرداندن قبله از بیت المقدس به طرف بیت الله، لکبیرة سنگین است، سخت است. الا علی الذین هدی الله، مگر به بالای کسایی که الله چی کرده؟ هدایت کرده. سخت، هر حکمی که الله بکنه آسان انجام میده. و ما کان الله لیضیع ایمانکم، نیست الله که ضایع بکند ایمان شما را. ایمان یعنی نمازهایی را که شما به طرف بیت المقدس خواندین و ثواب ضایع نمیشه. ان الله بالناس لرؤوف رحیم، یقینا الله بالناس، به مردم انسان لرؤوف، حتمی شفقت کننده است. شفقت، رحیم نهایت رحم کننده است، یعنی بسیار شفقت داره و رحم داره. الله متعال دیگه این را بیان میکنه، کذالک، این کاف بر تشبیه است و جانب مقابلش که از او محذوف است، یعنی کما هدیناکم من الاسلام، مثل که شما را هدایت کردیم به اسلام و حکم کردیم که روی تانه به طرف کعبه بگردانیم، کذالک همین قسم جعلناکم، شما را گردانیدیم ما امتا، یک امت و یک جماعتی که وسطا، وسط یعنی عدل، عادل، عدول، خیار، بهتر. وسط در کلمه عربی تبری میگه، وسط در کلام عرب خیار میگه. خیار یعنی بهتر، امت بهتر شما هستین، بهترین امت ها نسبت به دیگرها شما درجه دارین پیش الله. مثل که در سورة آل عمران باز انشاءالله شما میخوانید، میاد که کنتم خیر امت اخرجت للناس، هستین شما، خطاب به مسلمان هاست، اول صحابه، خیر امت، بهترین امت ها. چرا بهتر هستین؟ اخرجت للناس، به خاطر که پیدا شدین، بیرون شدین برای کل انسان ها. شما باید کل دنیا را دعوت بدین. تأمرون بالمعروف و تنهون عن المنکر، امر کنین به نیکی ها، منع کنین مردم از گناه ها. پس وسط خیار میگه. بعضیا گفت عادل میگه، تفسیر تبری آورده. اصل عزیز که خیر الاشیاء وسطها،
یعنی بهترین چیزها اوسط امو در میانش است. یعنی شما امت وسط بهتر دیگه میانه رو هستین. غلو و تقصیر مذموم، افراط تفرید در شما نیست. در اسلام افراط نیست. ما امت وسط هستیم، امت در میانه، امت بهتر هستیم، امت میانه رو هستیم. تون نیستیم. آنچه که میگیم قرآن سنت هم میگیم باید بگوییم. یگان مسلمان ها که از پیش خود تندروی میکنن و کار خودشان یا کمی میکنن. اصل اسلام امت خود اسلام معتدل است، میانه رو، افراط وجود ندارد، تندیده‌ای نیست، بسیار یک نظام عادلانه است، بهترین نظام بر کل جهان است. عقبه از عقب امو پشت قدم گفته میشه. قدم پای، این پشتش نزدیک بجلک ایرا عقب گفته میشه. باز این هدفش است که یعنی مرتد شدن، بیدین شدن. کبیره و شاقه و ثقیله را میگه. پس معنای طور میشه که قسمی که ما شما را به اسلام هدایت کردیم، این قسم گردانیدیم شما را امتا وسطا، شما را گردانیدیم یک امت وسط، یک امت بهتر، یک امت میانه رو، یک امت عادل شما را گردانیدیم. چرا؟ لتکونوا شهداء علی الناس، تا که شوین شما گواهی دهنده به بالای مردم. یعنی در روز قیامت به بالای امتات شاهدی بتین که انبیایشان حق برشان تبلیغ کردگی است. و یکون رسول علیکم شهیدا، و پیامبر به بالای شما شاهدی بته که برتان حق رساندگی است. خب در این باره حدیث هم است که در این باره که لتکونوا شهدا، حدیث صحیح بخاری است، اینجا تفسیر شدگی است. امام بخاری در تفسیر امام ترمذی آوردگی است. می فرماید که رسول الله قال، می رسول الله گفت که یودا نوح علیه السلام، نوح علیه السلام خواسته میشه در روز قیامت، یکی از پیامبرای اولوالعزم. فیقول نوح دعوت میشه، بیا ای نوح. نوح میگه لبیک و سعدیک یا رب، لبیک حاضر هستم در خدمت و در عبادت تو، اطاعت میکنم، چی فرمان است. فیقول الله میگوید برش هل بلغت، آیا تو تبلیغ کردی آنچه که ما برات وحی کرده بودم، بر مردم رساندی، تبلیغ کردی یا نه؟ نوح الله میگه در روز قیامت. فیقول نوح میگوید نعم، بله. فیقال لامتی هل بلغکم، بعد از او بر امت نوح گفته میشه آیا بر شما رسانید؟ بر شما. خب نوح علیه السلام میگه بله ما برشان حق بیان کردم. او کافرها کلشون جا استاده دیگه، زنده شدگی است. قوم نوح علیه السلام کلش زنده میشه. بعد از او الله میگه بر امتش میگه که آیا نوح بر شما تبلیغ کرد یا نه؟ حق برتان رسان؟ فیقولون، امت نوح میگویند ما جاءنا من نذیر، انکار میکنن، نامدگیست ما را کسی دعوت دهنده و ترساننده، هیچ به ما تبلیغ نکرد. قوم نوح علیه السلام میگه کسی را به ما نشان نداد. یا الله، یا میداد ما کی کفر میکردیم، شرک نمیکردیم، کسی نامده، انکار میکنن در روز قیامت. فیقول الله میگوید بر نوح من یشهد لک، کی بر تو شاهدی میده؟ نوح میگه تو تبلیغ کردی؟ میگه بله. و منکر است؟ تو میگی نه. شاهدت کیست؟ اینا کسی که دعوا داره که میکنه کردیم شاهد بیاره. باز فیقول نوح علیه السلام میگوید که شاهدای من محمد و امته فیشهدون انه قد بلغ، میگه شاهدای من محمد است و امتش است. یعنی الله میگه تو بر اونا قرآن نازل کردی، کتاب نازل کردی، دوی بود و شاهدی میتن که ما رسانیدگیست. بعد از امت رسول الله صلی الله علیه و صحابه و امت بهتر میاد، صالح، مؤمنین صالح شاهدی میتن که بله نوح علیه السلام قال رب اینی دعوت قومی لیلا و نهارا، شب و روز دعوت، 9.5 سال دعوت کرد، ولی ناز چه کردن؟ فاصر و استکبروا استکبارا، با گناه اصرار کردن و جعلوا اصابع دستار تا گوشه خودان ماندن، تکبر کردن، قبول نکردن، اطاعت نکردن. به خاطر معنیش است که لتکونوا شهداء علی الناس، تا که شما
شما امت بهتر هستین، شما مؤمنین شهدا گواه به بالای مردم، یعنی به بالای قوم نوح علیه السلام دیگه انبیا شاهد شوین. و یکون الرسول علیکم شهیدا، پیامبر به بالای شما اونا شاهد شود. شما شاهدی بتین که انبیا تبلیغ کردن و پیامبر به بالای شما شاهدی میته که حق رساندگی است. و ما جعلنا القبلة التي، یکی خود شهید به معنای گواه در روز قیامت در دنیا نی. دومی که شهید به معنای بیان کننده، معنای تو میشه تا که شوین ما شما را امت بهتر گردانیدیم، یا این مطابق واحد دیگه از کنتم خیر امت لتکونوا شهدا، تا که شوین شما مؤمنین شهدا بیان کننده حق، قرآن بیان کنین، سنت علی الناس به بالای مردم، یعنی کل دنیا را شما دعوت و پیامبر بر شما بیان کنه، شما با مردم بیان کنه. پس این آیت که ما شهید به معنای بیان بگیریم، معنای تو میشه کنتم خیر امت اخرجت للناس، شما بهترین امت هستید. اینجا میگه که امتا وسط لتکونوا شهدا، اونجا میگه اخرجت للناس تأمرون بالمعروف و تنهون عن المنکر. بیرون شدین برای کل انسان ها، یک جوان مؤمن، مرد از زن، دختر از بچه، باید برای کلگی کار کنه، به زندگی خود نه، کل دنیا را دعوت بده، قرآن برای کلگی برسانه. خود اصلاح میکنه دنیا را اصلاح کنه، جامعه را اصلاح کنه، دنیا را اصلاح کنه، قرآن برسانه، تربیه کنه امت. این وظیفه‌ش است. کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف و تنهون عن المنکر. به معروف، به فرایض، واجبات، سنن، مستحبات امر کنین، تشویق کنین و از گناه ها، حرام ها، کفر، شرک و غیره گناه ها منع کنین، مانع شوین. یکی خب مانع شدن تبلیغ است، دوم تربیت، سوم تطبیق نظام الله با ایجاد حکومت قوی اسلام تنفیذ کنید. این وظیفه کلی امت است. هم 1.5 میلیارد مسلمان که حالا میگن 2 میلیارد نزدیک هستیم شویم، وظیفه کلشان است که فقط و فقط نظام الله را در کل دنیا برسند، آگاهی بتن به مردم، تبلیغ بکنن، دعوت بکنن، فرض است، حتی فرض است. زیرا در سورة آل عمران الله امر کرده ولتکن منکم امه، باید موجود شود، امر کرده منکم از شما مؤمنین امتی یدعون الى الخیر، که دعوت بتن بخیر، و یأمرون بالمعروف و ینهون عن المنکر، با فرایض امر کنند، از گناه مانع شوند، و اولئک هم المفلحون، اینا کامیاب. الله در سورة آل عمران این توضیح داده که فرض است. در سورة توبه می فرماید المؤمنون والمؤمنات بعضهم اولیاء بعض، مردای مؤمن، زن مؤمن بعضش دوستای بعض دیگر است، یعنی باید دوستی ناصر و مدد کننده است. یک مؤمن دیگه خدا کمک کنه. در چی کار؟ در راه دعوت. یعنی کار اسلام کار جمعی است، با جماعت، با یک جمع واحد، امت واحد، فکر واحد، عقیده واحد، مطابق قرآن دعوت بده. یأمرون بالمعروف و ینهون عن المنکر، این در سورة توبه است. امر کنن به نیکی‌ها، منع کنن از گناه. این وظیفه ماست، این فرض است. و رسول الله هم در حدیث میگه من را منکم منکرا فلیغیره بیده فإن لم یستطع فبلسانه و ان لم یستطع فبقلبه و ذلك اضعف الایمان. کسی از شما گناه را دید، هر مسلمان، مرد، زن، دختر از بچه، ذکور از اناث، فلیغیره، تغییر بده و گناه را بیده، با دست. دیدی گناه زور داری با دست مانعش نکنی، گناه نمیمانم، نشد یک سیلی کشش کن. باز میگه فإن لم یستطع، اگر توانایی نداشت، مورد سیلی دیه 10 سیلی در دان ازی میزنه، با چیکار کنه؟ فبلسان، با زبان بگوید. اگر بسیار ضعیف الایمان شد، با زبانم گفتن نتانست، بگویه که میگناست، باز چی کند؟ فبقلبی، قلباً با او گناهگار و ای گناه نفرت داشته باشه و تصمیم بگیره که من را تغییر میدم، قوت پیدا میکنه. یعنی دیگه مسلمان ها را که خود یک جای میکنه. باز میفرماید و ذالک، همین که یک کسی گناه را قلباً بد ببره، اضعف ایمان، ضعیفترین درجه ایمان، ضعیفترین. یک کسی که به زبانم بیان نمیکنه، حق نمیگه،
این دیگه ایمانش بسیار چیه؟ ضعیف. اگر قلبا هم بد نبره گناهگار و گناه را، اینجا باز ایمان باقی نمیمانه. حالا خب ببینی که گناهگارا را مردم چی میکنه؟ عزت میکنه، نه؟ گناه را بالا بشی، فلانی خان، فلانی صاحب، ملک صاحب، قماندان صاحب، حاجی صاحب، فلانی صاحب بالا بشی، نه؟ چاپلوسیش میکنه، این خطرناک. اوجا دیگه ایمان نمیمانه. اگر کل مسلمانای گناهگار نفرت داشته باشه، دعوتش بتن، اول دعوتش بته، سرش کار کن. اصلاح شد خوب نشد، رابطه تا قطع کنی، اصلاح میشه. طبعا هیچ کسی که تشگاب نزنه، نه پرسانش بکنه، نه دا عید پیشش بره، نه دا خوشی بره، نه دا عروسیش بره، نه دا مردش بره. اصلاح میشه یا نمیشه؟ اینمی که ما و شما که گناهگارا را عزت کردیم، او دا گناه خود چی میکنه؟ جرأت پیدا میکنه. این فرض است به بالای ما. رسول الله صلی من را میکنن فلیغیر امر است. اینا لیگام جاهل میگه که تو را چی به من، مرا چی به تو، ما را چی به مردم، ما را چی به مردم. این جهالت است، این گناه سی گپ گفتن. تو در قبر من میری، من در قبر تو، هر کی در قبر خود جواب میده. موسی بدین خود، عیسی بدین خود. تو در کار خود باش، من در کار خود. یکم تا که گپ میزنه در شعبه بیشی، نه؟ تو در شعبه خود باش، من در شعبه خود. نه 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 نه. باز از لنگ خود کشال گوسفند. اگر بگوی چی میگه؟ اگر من شراب میخورم، زنا میکنم، بینمازی میکنم، عیاشی میکنم، خودم جواب خودم میدم. تو حق نداری مرا گپ بزنی. نه، اگر این گپ گفت یک سری دم بیخ گوشش کش کن. نه بدبخت، نمیمانم تو را. توجه است؟ نمیگنم گپا را. این گپا بسیار جاهلانه است. ما و شما در امور مردم باید مداخله کنیم. به کدام مداخله مشروع، مداخله مناسب، مداخله درست مطابق قرآن. که گناه، تجاوز، ظلم، معاصی، کارهای نامشروعشان تقبیحش کنیم، محکومش کنیم، ردش کنیم، مانعش شویم. کارهای خیرشان تشویق، آفرین این کار شابه، الله برات اجر بده. این وظیفه ماست. حتی عبدالله ابن عباس میگه اگر یک کسی بسیار ضعیف هم بود که به زبان مستقیم گفته نمیتونه، یک گناه را که دید بگه یا الله گناه، یا الله گناه، همه بگه. او را نگویه که گناه کردی که کنم نزنیش، نه؟ بگه یا الله گناه، این قدر هم مگه نگویه. و دیگه در این راهی که دعوت میکنی زدن خیر است، بسیار درجه داره که اگر تو را بزنن هم بسیار درجه، ولی بگوی که حرامه. و دیگه ای که در گناه شرکت نکنی، مثلا محفل عروسیش، نه؟ رقص و خواندن و زدن است یا قمار است، دیگه نروی اونجا، شرکت نکو. و که گفت چرا نامدی؟ ماما و کاکایت برش زنگ که زد، زنگ آمده بگو به این خاطر نامدم که اینی گناه است. ساز آوردی، سرود آوردی، قماربازا را جمع کردی، شرابی‌ها را در عروسی جمع کردی، شرابخورا را جمع کردی، زن و مرد میرقصانی. و این مجلس گناه است، به می خاطر نامدیم و نمیم در آینده هم. اگر در مردداریش گناه بود هم بگوید، در فاتحهش نروه. اگر گفت که چرا نامدی نگوید که میبخشی مریض بدم، نه؟ نه، برش بگوید که فاتحه بدعت است، گناه است، به این خاطر نامدیم. توجه شده؟ این چه واضح کنم براتون. باز ببینیم مردم باز میگه که مرا چی؟ یعنی نفر میگم چرا این چیز نمیگی؟ گناه کدرایی بود یک جوانه میگه اگر مرا بگوید تو را چی؟ باز با من چی مان؟ تو را چی؟ آبروی ما میره، عزت ما میره، آبروی تا دوست داری. آیا رسول الله صلی الله علیه و آله در طائف دعوت که داد سنگ بارانش نکنن؟ از بدنش خون جاری نشد. آبروی تو از آبروی اشرف الانبیا، بهترین مخلوقات، از او کدت بالاست. خاطر دین الله آبروی تا بریزان، حتی جان تا تثبته. و می خاطر رسول الله صلی الله علیه و آله چی میفرماید؟ حدیث صحیح، قرآن هم اشاره کرده به او. افضل الجهاد کلمت الحق، کلمت الحق افضل الجهاد، بهترین جهاد گفتن کلمه حق است عند سلطان جائر،
در حضور پادشاه ظالم، پادشاه که قوت داره، ظالم هم است که بگوی میکشید، اونجا بگو. حالی مردم پیش یک آدم الهی نمیگنه خفه نشو والا، یا که مردم خفه نمیکنه. من در یک مجلس بودم، یک چند تا آمدن گپ میزدیم، توی عروسی بود. یک جنرال آمد تا متوکت بادیگارد داخل شد و یا خود متکبر است. بعضی از این جنرالا گپ مرا قطع کرد، ما گپ میزدیم. بچه ها خوب است چطور هستی؟ همین سیگرت کشید، دید که ما بالا ششتیم نه چهره مولوی دارم، مثل مولوی واره ششتم. ما چون لنگی هم بود دسترم نبود والله عالم. گفت مولوی صاحب اگه اجازه باشه همین سیگرت. گفتم اجازه نیست. همین تو گفت نیست اجازه. یک دفعه دیگه تو حیران همین نه اگه نه دیگه مولوی صاحب نوش اجازه کار نداره، نیست اجازه. گفتم از من اجازه میگیری؟ گفت ها. گفتم اجازه نیست. فرنگی سفید گشت. اجازه نیست، تا بال ندیدم. گفتم نیست اجازه. تکرارم کرد اجازه نیست. من چیکار هستم؟ یکی گفتم من حق ندارم که اجازه بدم، این روی حرام است. کل مسکر و نهى رسول الله من کل مسکر و مفتر، هر چیزی که نشه میکنه و سستی را میاره اسراف است، حرام است. دیگه گفتم یکی خو حرام است، من حرام حق ندارم اجازه بدم حرام حلال کنم. یک دومی که گفتم من بسیار حساسیت هم دارم، این سیگرت که بزنی گنگس میشم خلاص دیگه مجبور همین اتاق من ترک کنم، اجازه نیست. دیگه وضعش خراب شد. سویس چت خیلی بخیزی بچه ها بادیگاردار کرد، قار کرد که صاحب خانه از پشتش بده چه حالت گفت اینجا کلش ملا باران است. گفت ملا آمده خواه برآمد با صاحب خانه از پشتش دوید. از پشتش که دوید آمد گفت چی گپ شد؟ گفتم من چه می جنرال صاحب گفت که زود نان ناوردی قار شد رفت. خواه گفت برای باید پسان مچم کسی گفتش یا نگفت نان زود ناوردی و یا نگفت نان تیار است تال دادی رفت دیگه. او وقت نداره جنرال، یک دقیقه وقت داره خلاص. پس این همیست که ما گناه را دیدیم. حالا یک کسی چرس خودم میکشه اجازه باشه نوش جان میگه نه؟ تا گناه شریک چرسی را گفتی نوش جان. حتی سلام میزنن و نه سیگرت برات بتم اگر اشتیایتان باشه نه تو این میطور باشین. خب گناه را که دیدین بگو اجازه گناه نکنی، خبردار پیشانی تو ترش کن، خفه باش. چی کار است؟ چی گناه است؟ چی حال است؟ که دیدی گناه بود. خب در برابر هر گناه و هر گناهگار ما شمال جامعه ما پر از فساد است. خب گناهگارا عزت میشن نه؟ آدمای صالح بی عزت میشن. همینطور است. ما و شما این را تغییر بدیم. خب این چند نفر گناه را که دیدی سکوت نکنی، عکس العمل نشان بدی، واکنش نشان بدی. و كذلك جعلناكم امه وسطا لتكونوا شهداء على الناس. شهدا یعنی بیان کننده حق با بالای مردم. و یکون الرسول علیکم شهیدا، شود پیامبر با بالای شما حق بیان کننده و یا شود هر دو معنا صحیح است. و ما جعلنا القبلة التي كنت عليها الا لنعلم. حال الله را بیان میکنه که ما چرا حکم کردیم قبله را تغییر دادیم؟ امتحان بود. تغییر قبله یک امتحانه. کی تابعداری پیامبر میکنه کی نمیکنه. مثل که یکم دفعه سر یک مسلمان امتحان میاد، سختی میاد که آیا در دین باقی میمانه یا میره کافر میشه، مرتد میشه، بیدین میشه. این امتحان است. الله میگه امتحان میکنه. مثلا یک مسلمان سرمایه دار باشه خوب دینداری میکنه، فقیر که شد با مریضی گرفتش خوب مصیبت آمد، خانم دست داد، اولادار دست داد، اینجا معلوم میشه. اینجا معلوم میشه که با اسلام باقی میمانه یا نه. مثل که یکم تا پدرش بمرنه وقت نماز باشه ساعت جگر خونه برش بگه که بریم که وقت جماعت است، برو جماعت، حساب ما خراب است، اینجا نفر مرده تو میگی در جماعت بریم. این همی مصیبت میایه به خاطر که تو چی میکنی. و رسول الله هم قانونشی بود که حتی در وقت امتحانی زود به الله رجوع میکرد، زود عبادت میکرد. یک مصیبت میامد مثلا طوفان در مسجد میدوید نماز میخواند، ما شما مصیبت بیا به طرف گناه میدویم.
و ما جعلنا القبلة التي و ما جعلنا نگردانیدیم ما، یعنی ما امر نکردیم ما بچی تو را پیامبر به توجه کردن القبلة التي كنت علیها، امو قبله که تو دو بودی، یعنی روی تا به طرف از اون میگشتاندی نماز میخواندی. نگرداندیم ما قبله کنت علیها یعنی بیت المقدس به طرف چی؟ بیت الله، یعنی صرفناک عنها الی الکعبه، گردانیدیم تو را به طرف کعبه مشرفه و کعبه معظمه. الله میگه نگرداندیم ام قبله را که، یعنی امر نکردیم که روی تا دور بودی با قبله که تو کنتا دانت به گذشته بودی، لفظ ماضی گذشته، در آین گذشته عبادت میکردی روی به طرف از او بود که بیت المقدس است. این را نگردانیدیم از بیت المقدس به کجا؟ با بیت الله، به کعبه، الا لنعلم، حکمتش میگه مگر به خاطر ازی که لنعلم، تا که آشکارا بکنیم، من یتبع الرسول که تابعداری پیامبر میکند، من ینقلب علی عقبیه، از او کسی که مرتد میشه و تابعداری نمیکنه. یعنی به خاطر عزیز که ما ایمان مردم امتحان میکنیم. ایمان امیال مصیبت ها چقدر فتنه آمده، ایمان آزمایش شده رایست. دلت امیال نماز میخوانی نمیخوانی اختیار داری، همینطور است. کسی در جماعت نمیاد، روزه میگیری نمیگیری، قرآن یاد میگیری نمیگیری، دعوت میتی نمیتی، گناه میکنی نمیکنی، امیال نه اعلان میشود بیاین قرآن یاد بگیریم، میخوانی نمیخوانی، امتحان است. یعنی بعضی وقتی تو حالت میه، حتی اگم دفعه در جامعه که گناه بکنی اما قایزت میشی گناهگار، اینا الله امتحان میکنه. مثلا در حکومت قبلی که بود این مردم کلش ریش داشت، رنگی داشت، در مسجد جای نمی بود، نه خاطر که زور بود، نه کلی مولوی بود، از اطفال گرفته تا کلان لنگی دار و ریش دار بود. خب اطفال هم لنگی میزد در مکتبک میره، اون کسی که ریش دار خب پدرش نمیتون ریش خلا کل کنه، کلی مولوی، کلش ملا، در مسجد جای نمی بود، حاضری گرفته میشه. بعض مولوی ها قسم میکنن میگم چطوره چی که بود حاضری داشته، فلانی خان در نماز صبح در لاسپیکر حاضری میگرفتیم، صاحب در نماز صبح فاید کدام تا غیر حاضر می بود، لیست کل این منطقه در حاضری بود. خب که اینه قدر 4 سال جوان در اینجا هست، کتری سفید هم لیست در اونجا بود، صاحب کسی که صاحب نمی بود غیر حاضرش میکرد، که غیر حاضر میشد دیگر روز دویده می آمد خودش. غیر حاضر شدیم ما، نسایی که غیر حاضر شد. غیر حاضری باز این تو نبود که نمرهش کم شود، غیر حاضری جزایش پلچرخی بود، بندی خانه جزایش پلچرخی بود. یک ماده رو تعدیب میبردش، تعدیب یعنی ادب یادش میداد که دیگه جماعت ترک نکنی. خب میگه خب میگه جماعت چی است، اسلام چی را میگه، یعنی میره برش درس داده، میرفت تا یک ماه در بندی خانه دیگه میکشتی کسی را غیر حاضر. یکم تا که میکرد معذرت میخواد مولوی صاحب یک مشکل پیدا شد دیگه در آینده قطعا در وقت تلفن نباید، تلفن میبود مشکل پیدا میشه زنگ میزن که جمعه اینی صبح نمیتونم در جماعت بیم اگر اجازه باشه. مولوی اجازه میداد، خب نمیداد در مصیبت میمان. حالی که آمده اینی آزادی آمد، نه فعلا دموکراسی آزادی این حال معلوم میشه که کی است. یعنی میال اگر حکومت سابقه می بود در درس در مسجد جای نمی بود، در نماز صبح جای نمی بود. حالا این است که 4-5 تا و هم شما دلتان هر وقت شد میایین. اگر این در وقت ما اعلان میکنیم 8 صبح حاضر، 8-5 شد 3 روز بندی خانه، باز ما ببینم کسی نبیه. حال شما را دیروز چقدر گفتم بیاین غیر حاضری نکنین، چیز تشتونی آمد هر وقت دلتان شد میایین. الا لنعلم، مگری که الله میگه ما قبله را از بیت المقدس گردان امر کردیم که روی تا به طرف بیت الله دور بده. اگر مؤمن هستی اینجا معلوم میکنیم کی مؤمن واقعی است، عمل میکنه، کی نمیکنه. امتحان تا که امتحان کنیم مردم. اینجا لنعلم یعنی آشکارا بکنیم که من یصدق الرسول، کی تابعداری میکنه، تصدیق میکنه پیامبر، عمل میکنه با تابعداری خاتم النبیین. ممن ینقلب علی عقبیه، از کسی که شک میکنه در دین و بازگشت میکنه با کفر به خاطر ضعف یقینش، کی کار میکنه.
یعنی مرتد میشه. لنعلم سکو اینجا یک سوال پیدا میشه. سوالی است که الله میگه الا لنعلم، تا که ما معلوم کنیم، یعنی بفهمیم کی تابعداری میکنه کی نمیکنه. اینجا سوال پیدا میشه که آیا الله نمیفهمه کی تابعداری میکنه کی نمیکنه؟ هیچ چیز از الله پنهان نیست. الله یک انسان که یک عمل انجام بده 100 سال بعد، الله 10,000 سال پیش میفهمه که چی میکنه. پس اینجا چطور میگه لنعلم؟ سوال جوابش چیزی که لنعلم یعنی لنظهر، تا که آشکارا بکنیم به مردم، یعنی این را معلوم بکنیم در عمل معلوم کنیم، بر مردم آشکارا کنیم و فرق بکنیم در بین کسای، جدایی بیاریم در بین کسایی که تابعداری پیامبر میکنه و نمیکنه. همین امتحانا که آمد مؤمنین مخلص معلوم میشه. این حال کسی که قرآن میخونه اطاعت میکنه دمی آزادی، اینی معلوم میشه که واقعا مؤمن صحیح است. اگر نه که زور بود اطاعت کرد، نبود نکرد، او فهمیده میشه که چندان مؤمنی نیست. بعد از این میفرماید و این کان لکبیرة الا علی الذین هدی الله و این کانت لکبیرة، اگر کس اینمی تحویل قبله گشتن یعنی از بیت المقدس به طرف بیت الله لکبیرة حتمی سنگین است، سخت است، سخت تمام میشه. الا علی الذین هدی الله، مگر به بالای کسایی که الله اونا را هدایت کرده است، توفیق عمل داده، مؤمنین. یعنی به بالای مؤمن سخت نیست. خب در اون وقت که بود امو یهودیان بعضش ایمان آورده بود که برو پیامبر به طرف بیت المقدس میخوانه، شاید که در دین ما بیایا. وقتی که الله حکم کرد که او طرف دور بتیروی تا از طرف جنوب بود، رسول الله صلی الله علیه و آله حکم که آمد یا نماز دیگر بود یا پیشین، روی خود دور داد به طرف شمال، به طرف جنوب، به طرف شمال میخوان، جنوب دور داد روی خود. که جنوب دور داد این ایجاست که یهودیایی که به خاطر یگان مطلب مسلمان شده بودن کلش کافر شد. پس گفت نه، گفتی به قبله ما را قبول نداره، ما گپی از را قبول نداریم، فرمانش قبول نداریم. پیامبر قرآن برشان خوان گفت حکم الله است، حکم ما نیست، حکم ما نیست، از الله است. ما خود گپ از پیش خود نمیگم، از پیش خود کار نمیکنم. و ما کان الله لیضیع ایمانکم، جواب سوال است. خب یک سوال پیدا شد بر مؤمنین 17 ماه به طرف بیت المقدس نماز، 17 ماه. اونا برشانی سوال پیدا شد که همین نمازایی که 17 ماه عبادت کردیم ضایع شد، کلش هیچ شد؟ الله میگه نه، الله ایمان شما را ضایع نمیکنه. ایمان اینجا صلات، نمازای تانه، ولی نماز ایمان گفته، از این فهمیده میشه که ایمان جز چی؟ عمل جز ایمان است. نماز ایمان، عمل جز چی است؟ ایمان است. مثل که در حدیث میاد که الایمان بضع و 70 شعبة، ایمان 77 بخش داره، اولها یا افضلها کلمت لا اله الا الله، گفتن کلمه توحید است، و ادناها اماطة الاذى عن الطریق، یک چیز ضررناک از راه دور کردن، او را رسول الله ایمان گفت. و این مسلک اهل حدیث، اهل سنت و الجماعت، اهل حق است و این راجح است. کسایی که میگه ایمان در عمل داخل نیست نظرشان ضعیف است. جمهور علما میگن نه، یعنی عمل در ایمان داخل است. الله اینجا تسلی داد برشان که نیست الله لیضیع ایمانکم، که ضایع بکند ایمانکم یا نمازایتان به طرف بیت المقدس. صحیح نیست، یعنی الله اینطور نمیکنه، او ثوابش هست، بلکه به او ثواب میده. میگه این سوال کردن کسایی که مرده بود به طرف بیت المقدس نماز خوان، مرگش آمده بود، که اونا چطور شد؟ الله گفت سابقه، حکم سابقه بود، او الله اعمالشان برباد نکرده. ان الله بالناس لرؤوف الرحیم، یقینا الله به مردم شفقت کننده و مهربان است. یعنی سعی کنید الله عظیم است رحمتش به بندایش، یعنی اعمالشان صالحشان ضایع نمیکنه. هر عمل نیکی که انجام بدید پیش الله ثابت است. یک ذره، فمن یعمل مثقال ذره خیرا یره، ذره عمل نیک بکنی الله ثوابش میده، زیاد خوبه. الله شفقت کننده است، مهربان است. قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيثما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون. یقینا ما میبینیم تقلب وجهك، بار بار گردانیدن روی تای پیامبر، فی السماء به طرف آسمان، فلنولینک
پس حتمی میگردانیم ما تو را قبلتن به طرف یک قبله ترضاها که تو خوشحال میشوی. فولی وجهک شطر المسجد الحرام، پس حکمی بگردان روی تای پیامبر در عبادت و نماز شطر المسجد الحرام، به طرف مسجد الحرام، به طرف مسجد الحرام که کعبه است. و حیث ما کنتم فولوا وجوهکم شطره، این خطاب به کل امت. هر جایی که شما می باشین مسلمانا، فولوا بگردانین وجوهکم روایتان در عبادت شطره به طرف مسجد الحرام کعبه. و ان الذين اوتوا الكتاب، یقینا کسایی که به اونا کتاب داده شده یهود نصارا کافرا، لیعلمون حتمی میدانن اینا انه الحق من ربهم، که یقینا می تحویل قبله حق است از جانب ربشان. در تورات و انجیل گفته شده بود که پیامبر روی خدا باز به طرف کعبه، قبله دائمیش کعبه است. و الله بغافل عما تعملون، نیست الله به خبر از اعمالی که یعملون، اما یعملون از اعمالی که انجام میدن، یعنی الله جزای عملشان میده. اینجا دیگه قد نرا تقلب وجهک، اما حالت پیامبر را بیان میکنه. میگه رسول الله صلی الله علیه و سلم وقتی که به طرف چیز نماز میخوان، به طرف بیت المقدس، همیشه در دلش بود شوق بود که کاش که الله حکم کنه که به طرف کعبه نماز بخونه، به خاطر که کعبه قبله ابراهیم علیه السلام بود و اکثر انبیا بود طرف نماز خوانده. دیگه یهودی هم یکم گپا میزدن رسول الله صلی الله علیه و سلم. یهودی هم که چون که طرف بیت المقدس نماز میخوان، یا میگفت قبله ما را قبول کنی انشالله داینده دیگه چیزای ما را قبول میکنی. رسول الله صلی الله علیه و سلم یه جگر خون میشد و خوش بود که به طرف کعبه بخوانه، به خاطر کعبه فضیلت و برتریش شنیده بود و میفهمید. اینجاست که الله متعال حکم نازل کرد و خبر داد به پیامبر که خبر داد که ما تو را می دیدیم که یمی خوش داشتی که روید به طرف بیت الله گردانیده شا، این حکم کردیم. الله می قد نرا، یقینا ما می بینیم تقلب وجهک، بار بار گردانیدن رویت را، یعنی بسیار می بینیم که تقلب چی را میگه، تردد، رفت آمد، یک چیزی که زیاد انجام میتاب سر میکنی و میکنی، یعنی بار بار گردانیدن وجه که رویت فی السما، فی السما یعنی الاس به طرف آسمان، فی بمانه الاس، به جهت آسمان رویت میگردانی به خاطر شوق ازی قبله گردانیده شد. چرا پیامبر آسمان سعی میکرد؟ زیرا وحی از طرف چی میامد؟ آسمانی. سعی میکرد که جبرئیل بیا امی حکم بیاره، اینطور بود، یعنی الله حکم نازل کنه، زیرا پیامبر بدون حکم الله هیچ کاری را نمیکرد. پس در عبادت ما و شما میتور هستیم، نباید بدون حکم الله و رسولش کدام چیزی را از پیش خود ایجاد کنیم تا که الله نگفته باشه. پس الله میگه ما ای را میدیدیم که تو رویت میگردانی، یعنی شایق بودی که قبله دائمیت بیت الله باشه، کعبه باشد. فلنولینک قبلة ترضاها، پس حتمی ما میگردانیم تو را پیامبر به قبله که تو راضی میشوی، خوش میشوی، یعنی قبلا هم خوش داشتی، حالا هم خوش میشوی. پس فولی وجهک شطر المسجد الحرام، این حکم نازل شد بگردان رویت را شطر المسجد الحرام، یعنی در نماز به طرف مسجد حرمت. حرام حرمت و عزت، مسجدی که صاحب عزت است، صاحب حرمت است، صاحب مقام است پیش الله، یک رکعت نماز 1 لک ثواب بشه. بگردان شطر، بعضی ها میگه عین چیزه، به طرف عینش بگردانی. خب یک کسی که روی خود به طرف قبله دور میته چه قسم باشه؟ کدامش بهتر است؟ اگر این تو شو امکانش باشه، مثل که هست فعلا، سابق یه چیز بود که روی خود به طرف عین کعبه، یکی کعبه است که اونمو مربع شکل است، نه این تو بلند است، نه کعبه شما دیدین خود کعبه و سایش کم است دیگه، بسیار کم است، بلند. یکی کعبه است، یکی مسجد الحرام. مسجد الحرام با سایش وسیع است، بسیار یک سایه وسیع دیگه، مثلا از اینجا تا کجا، تا سایه پانتون چارایی این قدر هم میگیره. خب این مسجد الحرام. یکی هم حرم است. حرم دیگه با بسیار این 20 کیلومتر مربع ایسو، 10 کیلومتر اوسو، 15 کیلومتر اوسو، این قدر، یعنی مثل که اینجا تا خیرخانه و از این طرف هم
عید تا به پل چرخی و از این طرف هم تا به ما این تا کجا بگویم این طرف بیخای کو بسیار دور. این قدر حرم میگه. خب اون سوار حرم میگه. روی خود انسان کدام طرف بگردانه؟ الله میگه فول وجهک شطر المسجد الحرام. بهترینش این است که در عین کعبه بگردان روی تنما. و اگه اون نشد دور بودی باز مسجد، یعنی کسایی که در نزدیک مکه است در خود مکه باید رویشان در عین کعبه باشه. کسایی که دور است رویشان به طرف مسجد باشه. اگر بسیار دور بود با اون طرف حرم هم بخوانن میشه انشاءالله. اینا ولی بهتر است که رویش اگر هر سایه است امکانش باشه به عین کعبه بخوان. حالا الحمدلله قبل نماز نه. یه قبل نماز موبایل هم برآمده دو که شیرش کو چیز ثبتش کو اینستالش کنه دمو بانش در سایه که باشه موبایل بان و منوکش تا کعبه ما دور میخوره مسار نشان نه. اگه کسی موبایل داره استفاده میکنه اینی میره یا قبل نماز دیگه. مسجد افغانستان اکثرش سابق ما را میفتن هر طرف که آفتاب شش تو نماز قبله است. بعد از زمستان اوسو میشش ما رو اوسو میفتیم. در تابستان که میشیم روی ایسو میگرفتیم. نمیفهمیم. و قبله افغانستان اصل میلان به طرف جنوب داره. در اکثر جا ببینید به طرف شمال مسجد جور کرده. مسجد جور کرده خب عین کعبه نیست. اکثر این مسجدهای افغانستان باید چی شوند؟ تخریب شوند به خاطر جور کردن. یا مردم میگن شهید شوند. خب جان نداره که شهید شوند. خب خیر شهید شوند. برو شهید شوند این مسجدها. بعد از او چی شوند؟ دوباره اثر جور شوند. در یکم جای میگم باز ببینی که این تو مسجدها جای نمازها رو بسید دور دادنی جای نمازها. مردم در جنگا کده و دعوا کده که نه پدرای ما نمیفهمید حال شما نآمدین. پدرها جاهل مردم هایی هستن. در وقت کجا بود تکنولوژی چیزی وجود نداشت. فولی وجهک شطر المسجد الحرام بگردان روی تا به طرف مسجد الحرام. اینی فرض است در نماز. اولین فرض چیست که روی تا به طرف قبله بگرده. ولی قبله که روی تا خود دور میتی پایای تام باشه. بعد پایایش یک قسم است نه. مثلا یکیش به طرف شرق دیگهش به طرف شمال جنوب نه. این توست یک پاییست نه. این پای تا راستش کن. راست به طرف قبله. مثلا ایسو که باید راست باید باشه. قبله دستای تام که میگیری به طرف قبله. الله اکبر. ببینی تو میکنه الله. زنها که دشانه میبینی دیگرهای تو میکنه پشت دستش. الله اکبر نه. این صحیح نیست. روی جهت دستت همیش به طرف کعبه باشه. و نیت کردن به زبان نیست که من نیت کردم میخوانم 4 رکعت فرض نمازم پیشین فرض اقتالا رو آوردم به قبله من به جهت خانه کعبه شریفه خالصا لله تعالی. الله اکبر. اگر رویت به طرف قبله نباشه با زبان هر قدر بگویی نمیشه. قبله من به جهت کعبه. ولی وجهک شطر المسجد الحرام حیث ما کنتم. هر جایی که شما می باشین ای مؤمنین هر جایی که می باشین فولو بگردانین وجوهکم روحایتان را شطره به طرف کعبه بگردانین به طرف مسجد الحرام. دنما هر جایی که می باشین یعنی در شرق هستین در غرب در چین هستین در هر جای دنیا که هستین کعبه تان اینمی است. و ان الذين اوتوا الكتاب ليعلمون انه الحق من ربهم. یقینا کسایی که به اونا کتاب داده شد اینجا رد به بالا یهود میکنه. یهودیا میگن در کتاب ما این نیست. الله میگه نه یهودیا دروغ میگن. در تورات ما گفته بودم الله تا در تورات نازل کرده بود که آخرین نبی میاد قبله دائمیش کعبه میباشه. اینطور گفته. یقینا کسایی که اهل کتاب هست یعنی یهود نصارا لیعلمون میفهمن که می تحویل قبله انه و تحویل قبله حق است راست است درست است بر ربهم از جانب ربشان میفهمن. لیکن یفتنون الناس دفتم نمیپرتن مردم در گمراهی میپرتن به القای شبهات شک و شبه ایجاد میکنه که نه دین گشته و قبله را اعلام کرده و اینطور کرده و اونطور کرده. و الله بغافل عما یعملون. نیست الله غافل به خبر از اعمالی که انجام میدن. یعنی هیچ چیز از الله پنهان نیست. در این تهدید است وعید وعده عذاب است به کسایی که عمل نمیکنه. الله میگه من عمل اینا را خبردار هستم جزای عملشان میتم.
اگر اینا خود اصلاح نکنن حتمی جزای خدا نمیبینن.